غروب تو ساحل تصمیم بزرگی گرفتم و اون فروش ماشینم بود. صبح از خواب بلند شدم. حالا چطور بفروشمش؟ آگهی بزنم به ماشینم بسپارم؟ نه، من یه راه مطمئن میخوام، چیزی که خیالم رو راحت کنه. صبح که از خواب پا شدم زدم تو گوگل بهترین پلتفرم فروش خودرو. کلی اسم اومد ولی یه چیزی تو دلم میگفت باید حسابی تحقیق کنم. چشم افتاد به خودرو شاپ، نظرات مردم، شفافیتشون، فرآیند حرفه‌ایشون. انگار همه چیزی بود که دنبالشم. یه پلتفرم که نه فقط ماشینام بفروشه بلکه مطمئن بشم دارم درست‌ترین کارو میکنم. زنگ زدم، حرف زدم، همه چیز رو برام توضیح دادم. گفتم همین. مترو اشرفی وایسادم، زنگ زدم، گلستان 14ام، برج نگین رضا و وارد اتو سنتر خودرو شاپ شدم. یه فضای بزرگ، همه چیز منظم، انگار وارد یه دنیای دیگه شدم. با تیمشون هماهنگ کردم، ماشین رو تحویل دادن برای کارشناسی. گفتم نگران نباش، همه چیز رو چک میکنیم. اینجا دارن ماشینمو زیر و زبر میکنن، از موتور بگیر تا رنگ بدنه، همه چیزو با دستگاه حرفه‌ای چک کردن. حس خوبیه که میگیری هیچی از قلم نمیافته. و با هم قرارداد نوشتن، برگه کارشناسی هم بهم دادن. قرار شد فردا صبح پول تو حسابم بشه.